چه اینجوری شدش یهو؟ کسی هست؟ استریم هست؟ پایداره؟ وای بازم میخوای از ما کامنت بکشی بیرون؟ داشت ویدیو تمام میشده باز شروع کردی. ما چه میدونیم تیله و نمک چیکار کنم؟ اینجا خورد شد اینجا که گفت ای وای یا ابوالفضل شیکس آخه عزیزم بلش کن گه بلش کن. خانم من گوه خوردم انجام دادم گوه. آی خیلی خوب بود. نمیدونم چه چیزی بهش ندارم. چی شد؟ خانیه هم داره کم کم با من اوکی میشه ولی من این چیزی بهش ندارم. واه تو کلاس آنلاین میگه هانیه داره من اوکی میشه. اصلا تو دهنم نمیچرخه بهش بگم عزیزم به قرآن باورت میشه؟ آسین میقاره منم چند باری فرمود زنگ داد یادم براش قبل فرستادم سریع پاک کردم براش گفت فرستادم اما بد شده نوشت شنیدم نکنه خود هانیه تو چت بود. خود هانیه تو چت بود. اینا داشتن در موردش حرف میزدن. یه بار دیگه گوش بدیم. هانیه داره چیز میشه ولی من نمیدونم چه چیزی بهش ندارم. هانیه هم داره کم کم با من اوکی میشه ولی من این چیزی بهش ندارم. اصلا تو دهنم نمیچرخه بهش بگم عزیزم به قرآن باورت میشه؟ وای اون میگه آره منم مثلا جفتشون قرار اوکیشن با یارو. بریم بعدی. تاج گروه رو خلوت کن یعنی چی؟ ماده خسروی چرا اینجوری میکنین؟ حوصله ندارین درس ندین اصلا. لاجه موزانه. من این دیروز سوالا مگه حرفی زدم؟ هیچی گفتم خدایی؟ تمام پیامم تو گوشی هست. هیچی گفتم؟ دی میبینم خانمی فلانی وقتی دارن چت میکنن من اگه میخوام یه مشکل دارم میخوام بهتون پیام بدم میخواستم تو گروه تو پی وی هم برای شما تو چجوری میترسی؟ پیام بدم بس کجا پیام بدم اگه درد مشکل داره من وای یوزت کن شمالی نماله قرآن مجید یا کریم من دیگه فرقی نداره که من سوالا کنار دستم فقط کریم داره مجید نداره. همچنین محصلی مجید کنارم دارم قرآن کریم ندارم الان پرمشگاهی نه جفتش یکی مگه میشه؟ بخواه من میتونم بخونم سوره حمد. بریم بعدی. بچه ها این همون شخصیه که گفتم بهتون اگه ویدیوشو پیدا کردم یه دونه براتون میذارم خیلی آدم بالیه اینه. شیرین من اینم ببینید لابلای اینا. قاتل بودن من نخند برای قلب شکستم قاتل شدم و برای روح شکستم باده میپنجون. بریم بعدی. خانم نتان ضعیفه صداقت و بس میشه یه خانوم نتم ضعیف صداقت و بس به خود
باید باشه جمع اصلا آینه اسفانی همه. چه خانوم آنلاینه. چه خانوم آنلاین؟ سوکیت ما داریم چونه میزنیم که خانوم درس نده، تو میگی نگارش یا ریاضی. سلام خانوم فقط معاسته که مامانم نفهمه دا آسته که مامان فردا به من آزادی بدین، خسته شدم دیگه. آزادی بدی نگاه اصلا زندانیش کرده. یک امتحان 10 تا سوال تستی میخواستیم بدین، 2000 تا فقط چت فرستادین تو گروه که من اصلا وقت نمیکنم اینا رو بخونم، اصلا به درک امتحان بدین یا ندین. ایمیل میخواد چیکار کنیم؟ من خودم رفتم نگاه کردم اصلا هیچ مشکلی نداره. شما چه مشکلی دارین که نمیتونین جواب بدین؟ هی این نمیاد اون نمیاد جواب. ایمیل شما رو میخواد سر گور عمش ببره. چه عصبی بود. راست میگه 2000 تا پیام بدی جواب سوالو بفرستید. بری بعدی. خانم اجازه میشه ما جواب ندیم؟ ما یه کوچولو مشکوکیم به کرونا. نه که بگیم درس نخوندیم ولی نمیتونیم خانم. خانم این تیکه رو مامانمون بلده، داره بهمون یاد میده دیگه. با اجازه من اینترنتمون رو قطع کنم. وای خانم اجازه ما این درسی که دادین رو نفهمیدیم، تو کلاس هم نمیفهمیدیم، چه برسه به تو گروه آیلاین. خانم من عسکری هستم، یه لحظه میان پیوی. کلا به شما پسرای گلم. بچه ها شما دیگه چه کلمه ای بلدید که مثل گرگ صدای اول و آخرش یه کلمه مثل گرگ که اول آخرش یکی باشه؟ فکر کنید شاش. یه سمترین وایسی بود که شنیدم. شاش دیگه حقیقت دیگه. معلم چه کلمه ای مثل گرگ صدای اول و آخرش یکی حالت ساکنه؟ شاش. اشتباه نگفت، گفت چه کلمه میشناسید؟ این کلمه بود. تقصیر بچه نیست که این کلمه ذهنش رسید. جوابم خیلی درست. بچه دمتون گرم، مرسی که قسمت دوم تماشا کردید. عاشقتونم. یادتون نره که کامنت بذارید حتما سایلنت آرمیو، ویدیو رو لایک کنید، چنل رو سابسکرایب کنید و اون زنگوله بغلش هم بزنید. اینستا منم این بالا میاد. یادتون نره فالو کنید. عاشقتونم. با ویدیوهای بعدی میبینمتون. فعلا پیس. اوه چه سمی بود. ها اینجا خب دیگه چیز دیگه نیست. قسمت اولش نیدم. سوتیه کلاس آها اینه. اینو من نیده بودم راستی. What's going on guys؟ چطورید بچه؟ فرشاد سایلنت هستم. خوش اومدید به یه ویدیوی دیگه. این بار میخوایم سوتیا و اتفاقات جالب و خنده‌داری که تو کلاس‌های آنلاین یا برای بچه‌ها که دارن تحویل پروژه میدن به معلماشون، کلاً فیلم‌های خنده‌دار و باحالی که توی کلاس‌های آنلاین و دروس آنلاین میفته رو با هم دیگه ببینیم. خیلی باحال و خفنن. خودم یکی دو تاشو یواشکی دیدم. بریم با هم بقیه‌اشو ببینیم. امیدوارم که کلی حال کنید، کلی لذت ببرید. اگه دوست دارید بازم از این ویدیو توی این سبک براتون رکورد کنم، همین الان این ویدیو رو لایک کنید و کامنت بذارید و بهم بگید که پارت دومم بذارم براتون. عاشقتونم. لایک و سابسکرایب یادتون نره. زنگوله رو فعال کنید. اینستا منم این بالا میاد. یادتون نره فالو کنید. Let's go. چه صدا موتور میاد؟ چی میاد؟ چیکار داریم؟ فرفره؟ خدا نگهدار. الان این چی بود؟ کاردستی؟ بذار بقیه‌اش ببینیم. پس توضیحات اسپانی. پس توضیحات دارم فیلم ازت میگیرم آدم با شو. دستت بشکنه آشغال. برای چی بچه رو میزنی؟ واسه چی بچه رو میزنی؟ چت میشه دیسکانکت میشه. یه بار دیگه ببینیم. بچه به این شادی و به این باحالی داره مثلا چیز میکنه، کار فان انجام میده و تو بزنیش. خجالت نمیکشی؟ بچه هستیه داره شوخی میکنه. با دارم فیلم میگیرم جدی باش. دارم فیلم ازت میگیرم آدم با بیشو میگن گفتم در جریان هوا. واه
اگه بهت نمیگم تو جریان هوا فوت کن پدر سگ. جریان والدین جدی آدمای عصبی، یعنی نمیدونم تو موقعی که جوان بودید چی بهتون گذشته، ولی امیدوارم اگه بچه‌ها رو زدید بدترین بلا سرتون بیاد. بریم بعدی. انت بعد که صفحه ریاضی درس دادن خوب مردیم بابامون من گور در متا دانه دوی تشم زاکی زیرش نوشت سلام صبحتون پر نور خانم قلماتی گفت جواب خواستم جوابش بدم صبحمون پر گوز صبحمون تسلیس خره تا با صبح داریم تسلیس سگ صبحمون نواریم مرگت صبحتون پر نور پر گوز. یکی به من بگه این چه زبانی بود؟ اگرم بی‌ادبی بود اولش من واقعا معذرت خواهی میکنم، ولی برام بنویسید تو کامنت ها. دوباره گفت کامنت، حالا ما از کجا بدونیم این کجاییه؟ چی بنویسید برام؟ اونایی که میدونن این چه زبونیه حتما برای من بنویسن، چون خیلی طرف عصبانیه. انت بعد که صفحه ریاضی درس دادن خوب مردیم بابامون من گور در متا دانه دوی تشم زاکی زیرش نوشت سلام صبحتون پر نور. فکر کنم میگه 11 صفحه بهمون درس داده، مثلا کلی خسته شدیم و فلان، بعد صبحش پا شده گفته صبحتون پر نور. خانم قلماتی گفت جواب خواستم جوابش بدم صبحمون پر گوز صبحمون تسلیس خره تا با صبح داریم تسلیس چقدر عصبیه. نواریم مرگت صبحتون پر گوز پر گوز. خانم شریف حسینی به من بگید که منظور از نتیجه گیری در من که نشیدم نتیجه کیری شما رو نمیدونم. یه بار دیگه با هم ببینیم. خانم شریف حسینی خب به من بگید که منظور از نتیجه گیری در خانوم ها و آقایون معلم، عزیزان من، دلبندان من، تو قسمت واتساپ شما میخواید وایس بدید، شما اینو بگیرید بکشید بالا، وایستون رو بدید. وقتی سوتی میدید خب کنسل رو بزنید که سند نشه. من نمیفهمم بعضیا دستشون رو وایسه، بعد وایس رو میفرستن اشتباهی، بعد میگن وای اشتباه فرستادم چیکار کنم حالا. خب بعد که میگم ضعیفید توی این داستانو، نه iOS خوب نیست اندروید عالیه. بریم بعدی. مادرش داره تقلب میرسون. آخه از اون داره برش احد قل والله احد صمد تقلب ند لم یلد ولم یولد هم بگو. بکنم کرمانی باشه، لهجه شیرین کرمان. اون بهش تقلب میده. خب میگه لم یلد، پسره به جای اینکه بگه لم یلد دنبالش رو میخونه. مامانه گفت لم یلد، اونم گفت ولم یولد. چیش با گوشی خواهرش تو شاد وایستاده. چی؟ با گوشی خواهرش بعد اومده توی روم نوشته سلام گوزوها. الان که یکی از مادرها این لیست فرستاد من تو اون بودم، الان معلوم نیست من تو کدوم خانومم، خانم جعفری یا خانم زنگنه. وات؟ یعنی چی کدوم خانومم؟ بعد تو کلاسم تو خانوم لا اله الا الله. یکی از مادرها این لیست فرستاد من تو اون بودم، الان معلوم نیست من تو کدوم خانومم، خانم جعفری یا خانم زنگنه. انشالله تو لیست بعدی متوجه شد که تو خانم زنگنه یا خانم جعفری و امیدوارم کلاساتو پیدا کنی. بعدی خیلی دوست دارم، عشق من، نفسم دوست دارم، لکتری لای خیلی معلم ما چیزی بهت بگیم لبام کدش کنم. من یا ابوالفضل گودزیلا قرآن رو درس میخوندم، اما عمقه ها قبلش میخوندم اما دیگه عمقه ها نمیخوندم، اما دیگه خودکارم شکسته خانم معلم. اینجا دیگه نمیدونست چی بگه دیگه. مامانم برده خونه، من نمیتونم مشق بخونم، چیکار کنم خانم معلم جون؟ فقط ناراحت نشو، عصبانی نشو، پیر میشی یا
خودت سکته میکنی. وات؟ سلام خانم معلم، عشقم، لایک داری؟ لایک. یه ماره هم میگفت دیگه تکمیل میشد دیگه. نزده نذاشته پسرم، اولش یه بار دیگه ببینیم. خیلی دوست دارم. عشق منی نفس موی چند سالته؟ لک داری لک در سوخته وزه قرآنو درس نمیخوندم اما اون موقع ها قبلش میخوندم. بلد بوده فراموش. شما کلاس آنلاین داری؟ نمیخوندم اما یکی خودکارم شکسته خانم معلم که تو برم مامانم برده. یه مامانش میاد سخته. من که من خیلی وقت پیش ترک تحصیل کردم. من 24 سالمه. یه ویدیو رو قطع میکنه نگاه کن. چیکار کنم؟ من هی گفتم مال مرد نمیشه. پیر میشی پیر میشی یا بعد همونجور جوان بمونی این بزرگ شه بیاد بگیرتت خانم معلم. در طول یک دوره از جدول پشمام خورشیدی این چه وضع چت کردن تو کلاس آنلاین؟ پشمام یعنی چی خورشیدی؟ واه بزنیم چی میگی معلمه؟ تو اپیلاسیون کن. اوه زدن پشمام قاطی کرد وسط کلاس شیمی. پشمام مربوط شیمی نیست؟ وسط کلاس نوشت پشمام؟ در طول یک دوره از جدول پشمام خورشیدی پشمو تو اپیلاسیون کن. اپیلاسیون پشمام وسط کلاس شیمی. سلام آقای سوادکویی، من مانیم. خب بله چطورین؟ علوم درس اول شاب سنگاره انجام بدن. شاب سنگ؟ ساختمونمون نوساز بود و باغچه نداشتیم، برای همین اومدم با آب انجام بدم. با آب انجام بده. این توپا از یه فاصله مشخصی میندازیم. خیلی ممنون. شکست؟ بابانش کن خیلی ممنون. چیکار کنم؟ بابای از من گفت با گم شامون یه کاسه از شکسته دیگه. حالا چه کاریه ساختمونتون نوسازه وضعتون خوبه یه بشقاب که ولی مامانش بنده خدا خیلی خوب گفت. خیلی ممنون. گم شامون نگاه کنو بنداز. خیلی خوبه. به نظر میرسید که از روی متن داره میخونی. معلمه نمونه سال خورده جملات ای وقت از روی متنم خوندی ها. یارو تقلب کرده. کلمات رو جاشون رو عوض کنید، جمله از خودت باشه. وای میگه داره تقلب میکنی؟ درست تقلب کن. باریکل. من برات نمره نمیذارم. بخون متن بازم نمره نمیدم. ببند با جملات خودت برام بفرست. لا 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 کش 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 رایه خانم خوابن کش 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 صدق خانم دنبالش بود و قربون صدقش برن تا بیدار شن. 2 ماه قراره تحقیق. داشت مسخره میکردی شاگرداشو تا اومد بگه تحقیق اینا قطع شدی. فکرم یه تحقیقی چیزی قراره اوکی کنه تنبلی کرده و اصلا کلاس شرکت نمیکرد و داشت الان مسخره میکرد. یه بار دیگه ببینیم. لا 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 کش کش ریحانه خانوم بادشو بزنن. رایه صدق خانم اسم باحالی رایحه نشینه بودم. صدقش برن تا بیدار شن. از اصولا تمام که اکثریت این سوتی ها اصفهانی سلام بچه ببینید توی خاک بر سره یه اون داستانه دیگه. من میگم وایس رو میگیرید سن نکنید. درست رکورد کردید توش سوتی ندادید گاف ندادید اون میکروفونه رو به جای که نگه فالو داریم منو بعد ول کنید همون اول بگیرید بکشید بالا
دکمه رو بگیرید بکشید بالا، وایس خودش شروع میکنه. بکشید بالا چی؟ دستتون رو روش نگه دارید، بگیرید صحبتتون رو بکنید، توتی نده بودید سنت کنید، حتی به غلط. حتی به غلط چی میگن؟ این قضیه چرا میگین حتی به غلط؟ رو نمیفهمم. تو سرت ببینید توی یه چیزی میگه که نباید میگفت. خاک بر سرت. خاک بر سرت. چرا اینجا انقدر ساکته؟ چرا اینجا انقدر ساکته؟ چرا اینجا انقدر ساکته؟ چرا اینجا انقدر ساکته؟ این دیگه چه سم؟ این از من بدتره. یه حساب نداره بود. نمیذارم دوباره. با گوشمون درد گرفت. با دیوونه بودیم. بعدم فکر نکنم که تو کلاس آنها کسی جرأت داشته باشه همچین کاری بکنه. بریم بعدی. آقایون گروه تعطیل اگه اشکال ندارین تف ندین تو گروه. تف ندین تو گروه. بریم تو درساتون. خدا حافظ همگی. چه معلم بی تربیتی. امیدوارم خدا تف ندین. ویدیو برسه به دستتون و ببینید شما خیلی معلم بی تربیتی هستی. بعد میگن بچه تحصیل نکرده است، بیادبه، مثلا درس نخونده. خب معلم وقتی اینو بگه از شاگرد چه انتظاری میره؟ آقای محترم بریم بعدی. لیتس گو. بچه صدا رو داری؟ چته؟ مومنی گفته نه بچه چجوری صدا ما نداری؟ نوشتی نه. چه سمیه دانیال. معلم پرسه صدا رو داری؟ میگه نه. خودش خندش گره. خود استاد خندش گره. بچه جدا از داستان درس و سوتیای کلاس های آنلاین یه ویدیو خیلی باحال دیدم. گفتم که اینم آخرین ویدیو نشونتون بدم. فکر کنم کلی دوست داشته باشید. مربوط به کالای دیجی کالاس. اگه ویدیوشو ندیدید کامل برید حتما تو چنلم هست ببینید. ولی این تیکر رو اینجا با هم ببینیم. این 126 میلیونه. بعد تو نظرات اینا رو 126 میلیون تومان پول ساعته. بعد فکر کنم ممکنه این کلیپ قدیمی باشه، مثلا ممکنه الان 200 میلیون باشه. ان عالی، یکی از قدیمی ترین ها و دقیق ها. واقعا ساعت عالیه. من نمونه همین ساعت رو در ایتالیا برای همسرم گرفتم. راضیم. وزنش اینم ازاد امردو. بله اصلا خوب نیست. خوب نیست. قرارش ترس میخوره. کم مقداری کمتر به پولتان اضافه کنید، جنس بهتر بگیرید. مادر 626 میلیونه. نسبت به قیمت نه چندان بالا 130 میلیون. صرافت لازم رو نداره. من این برای همسرم کادو خریدم از سوئیس. اینو در رد ساعت‌های متوسط بد نیست. 126 میلیونه. خیلی باحال بود. من که واقعا از همشون لذت بردم. جدا از یکی دوتاش که دچه رو زد و مهم نیست، ما نادیده میگیریم. امیدوارم که کلی حال کرده باشید، کلی لذت برده باشید از این ویدیو. یادتون این ویدیو رو لایک کنید، کانال سابسکرایب کنید، زنگوله بغلش هم بزنید. اگه بازم از این ویدیو دوست دارید همین الان تو کامنت برام بنویسید. این سامی بود. دو دفعه چیو که دیدم 1 سالگی من ندیدم. آره کامی ندیدم. این آخری بود. بعد یکی هم ندیدم. کامنتو وقتی باسم دعوام میکنی چرا استریم کردم 24 دقیقه تو نتم قطع شدش. بشینم درست. میبینم. What's going on guys؟ چطورید بچه‌ها؟ فرشا سایلنت هستم. خوش اومدید به یه ویدیوی بمب دیگه. بازم مثل سری قبل استاتوسا، کامنت‌ها و چت‌های خفن رو می‌خوایم بریم ببینیم. امیدوارم که کلی حال استاتوس کنید، کلی لذت ببرید. از پیج کامنت آندرلاین گپ که سری قبلم از پیج ایشون دیدیم این متن و استاتوسا و چت‌های باحالو. امیدوارم که کلی حال کنید، کلی لذت ببرید. ویدیو رو لایک کنید، چنل رو سابسکرایب کنید و اون زنگوله بغلش هم بزنید. اینستای منم این بالا میاد، یادتون نره فالو کنید. عاشقتونم. بزنید بریم سراغ ویدیو. لیتس گو. اینجا نوشته که به کسی که باسنشو عمل کرده چی میگن؟
شیرینی دیدی هر کاری میکنی من مثلا دیدم. 20 تا رو پای زدم شیرینی، امروز فلان کار کردم شیرینی، یعنی یه 4 5 تا رفیق دارید که فقط دنبال شیرینی هست. با حسنت هم که عمل کنی شیرینی میخوان ازت. بریم بعدی. ایشالله همیشه به ریدن. آره دیدم این چند روز پیش فامیل، آره این من دیدم این چند روز پیش فامیل اومدن، پسرم اومده بود دیدم. کی بود؟ دیروز نبود، دیروز بود یا پیروز، یادم نیست، یادم نیست واقعا. این من دیدم بخواستیم واکنش خاصی نشون ندادم. چرا داشتیم من پسرم داشتیم با هم حرف میزنیم داریم مثلا این ببینیم باشمان درسته بگیم بدون فایل بگیم واقعا نمیشه. این پارتی دیجی کالا جکینگ هیچی سوز اینم تا این دیدین یا نه؟ گوهانده هاسکی این ASMR میذاره، ASMR صدای غذا خوردن. قشنگ شنیدن داره. Here I have a dehydrated beef liver. These are from We Feed Raw. صدا رو این فقط با هدفون میتونیم بفهمین. البته این زیاد قوی نیست مثل اینکه صداش، یه دیگه دیدم دنده میخوره، دنده میشکنه. خیلی حال میده. این کانالش معروفه تا یه حدی. بکن 2,084,000 تا ساب داره گوهانده هاسکی. اون یکی بیارم، اون خیلی باحال‌تره. قشنگ دنده منده میزنیش کن پاره. اولش چیز خاصی نیست من اینجا این میکروفون که استفاده میکنه بلویتی ها، بلویتی اصولا خیلی سنسش خیلی قویه. صداش بیشتر کردم. مثلا دنده ها بش کن، دنده مثلا دنده کجا میش کنه. سلام اسکال کینگ، چطوری بسا؟ خبر خاص نیست. این ASMR میبینیم، ASMR غذا خوردن سگ. مثلا میگه ASMR چیه؟ ول نمیکنه.
مرور یکی نمیخوره. دنده رو برو، انقدر باحال دنده رو میشکنه. بخور اون تیکه رو، چه میندازی؟ خیلی حال میده واقعا. اونجا دیگه گوشی تاب 2 میلیون خورده حساب دار. راحت با تبلیغاتی که چنلش میکنه میتونی کلی گوش بخواه، اصلا مهم نیست. بس اونجا گوش گیرم نیستش که با این پولی که این در میان مخصوصا. So the one has done some damage on this. ترکوند گوش رو. اگه مثلا احتمالا ایران هست یا آره با این چیزایی که میگی، اگه تو خارج بودی مثلا آمریکا میام بودی، دوست داشتی یوتیوب کار کنی و از یوتیوب کلی درآمد کسب کنی؟ یعنی علاقت هست که مثلا کانتنت کریئتور، تولید کننده محتوا یوتیوب بشی؟ چون حتی بعضی موقع تو آمریکا مثلا کشورهایی هستن که کاملا یوتیوب براشون آزاده اما علاقه ندارن که مثلا تولید کننده محتوا باشن، به شخصیتشون نمیخوره. بخاطر اصلا به فکر پولش هم نباشه، علاقه تولید ویدیو داری، همین ساخت ویدیو اینا. صدا رو صدای گاز میزنه خیلی لذت بخش من. وقت خب ببین دا اگه علاقه داشتی میگفتی من تمام تمرکز رو میذارم روی یوتیوب، اوکی؟ یه سری آخه تو کشور خارجی حتی ایرانش هم با اینکه این همه تحریم و مشکلات داریم بازم دوست داری، عاشق ساخت ویدیو و زمان تمام تمرکزش میذاره مثلا روی یوتیوب. اگه مثلا حامی هستش دیگه توی رشت زندگی میکنه، تمام تمرکزش گذاشته درس و بیخیال شده، تمام تمرکزش گذاشته روی یوتیوب و نتیجه نمیگیره. صدا رو من خودم میشه آدم استریم هستم، تو ویدیو ساختن حال نمیگم. شخصیت استریم هم کاملا فرق داره با شخصیت یوتیوب ساختن، ویدیو ساختن. نه کلا انگار تو یوتیوب ویدیو ساختن زیاد راحت نیستم که مثلا تصویر خودم بذارم، بیشتر سعی میکنم. دیدی مثلا خیلی از یوتیوبر هستن گیم میذارن، نه تصویر خودشون هستن، صدای خودشون هستن، ما از گیم پلی که میذارن ویدیو میگیرن و میذارن آپلود میکنن. در واک ترو بهترش همینه که طرف نه صدای داشته نه تصویر، طرف ما بده چه مرحله چجوری باید بره، نه یه باید زرت پرت طرف ببینه. اوکی خیلی اشتباه. مثلا آریا من یادم میگفتم واک ترو میجای خوبه که تصویر و صدات باشه، نه من میگم اصلا اینجوری خوب نیستش. خوبه که اون ویدیو واک ترو خیلی خوب بلد باشی ولی و کیفیت ویدیو خیلی خوب باشه. اینا مهمه مثلا تو حوزه واک ترو میگم.
من همینم. من اینجوری که دوست ندارم مثلا من توی واکتور نمیرم. حوصله آپلود ایناش ندارم. یا پس اگه رو حوصله واکتور اینا ندارم. ولی چند 10 تا پارت فکر کنم از گاد آف وار 2 گذاشتم بدون صدای خودم و بدون تصویر. همه ترجیح وایتی بزنیم یوتیوب مصرف کنیم. من نمیدونم این گازی که این میده تاخ میشکنه، من با ذهنیت خودم نگاه میکنم. اگه دندون من بود که میشکست، نه اون گوشت استخونه. اینا لباسا چه دندونی دارن که اون استخونه میشکنه، نه دندون اینا. گاز میزنه دهنش اینجوری. قشنگ سگی رو ابراست داره حال میکنه قشنگ. تبلیغات خودش تبلیغات. براش چی فرستم؟ جای خواب سگ براش فرستادن چون خیلی ساب داره اینا و خیلی معروفه. براش چی فرستادن؟ کی فرستادن؟ جای خواب سگ. Over here, look at them. Time to go on. It's on this bed. This one right here is an. This you got to go on out. Let me show you. Look, it has a zipper right there, and you can. وسط چیز تبلیغات گذاشت. تبلیغ گوشت مثلا. ای توی اسم. اصلا نکن الان همین یه چنل خارجی میاد سگ داره گوشت میده ASMR میذاره خیلی حال میکنن خیلی لذت میبرن. اوکی آجی این که خود هیچی موکا که سگ تاکسی گرلو آریا هستش. ببینید چیزش چقدر فالوور داره داخل اینستاگرام. هرسش میگن یه سگ از ما بیشتره. نکن از اینجور سبکا داخل ایران واقعا پیدا نمیشه که مثلا یه نفر سایت داشته باشه علاقه داشته باشه به یوتیوب، بیاد مثلا یه میکروفون خوب داشته باشه، دوربین خوب داشته باشه، بیاد این ویدیو ازش بگیره داخل تو ایران مثلا با ما ایرانی که سایت داره مثلا این ویدیو میسازه بیاد معروف شه. یعنی هنوز جا نیافتاده داخل ایران یوتیوب یه نفر کار کنه از اینجور ویدیو بذاره حال کنه آدم. نیست واقعا هنوز خیلی مونده. این که خیلی وقت پیش اصلا این موضوع طبیعی شده بود داخل کشور مثل آمریکا و اروپا اینجور جا. چقدر ما از فکری عقب افتاده ایم. فوقش مثلا داخل ایران چیه؟ یعنی که یوتیوب استفاده میکنن موزیک و گیم هم تازه کم کم داره رشد میکنه. یعنی اونقدر که باید مثلا جا بیفته جا نیفتاده. داخل کشور سگش میاره.
آه Buddy. And that's enough. He's had a lot, guys. It's a good amount of food. یه استعمال سگ دیگه هم هستش. اون سگ هم باله. ASMR داگ اون خیلی خوشگله. این که گوهانده هاسکیه. این مای ماونتن هاسکی. این خیلی سگ خوشگلیه. نامستم قیافش خیلی خفنه. از اینایی که میخواد طرف پاره کنه. بلویتی کام بک سیارا چه باله. واه. And you listen but first. Let's begin with the craft. Ah. Chewy. سگش خیلی خوشگله. انقدر نشستم کونم درد گرفت. More please. جاش خیلی قشنگه. این میکروفون رو من تو استریم هاشم دیدم. استریم آروین دیدم. این هاشم داره، آروین داره، امیلینون هم داره. بلویتی الان خیلی گرونه. بلویتی با بگیرید خیلی گرونه اصلا. Faster, please. Okay, beef steak, chicken breast, سینه مرغ, no flavor. Let me try another. Not bad. یه مردی میزن فکر کنم دفت سگه داره حرف میزن. 7 step for chicken. What's next? Water? Overboard. Overboard. Thanks for watching. I don't know what she's saying. Sit. این پخته شده، این نپخته شده. خام. این بستگی داره چی باشه. در مورد چی میخوای لینک بدیم؟ من اول چک میکنم ببینم کپی رایت خورده یا نه. اگه آهنگ کپی رایت خورده داشته باشه پخش نمیکنم. چجوری داره میخوره پشمام؟ چیه؟ نه
اون یکی قطع کن چون اون داره لود میکنه. یعنی پشمام اون میک چه میکیه که کوچیکترین صدا رو میتونه شناسایی کنه، بگیره اون صدا رو. یه دوست دیدم چقدر صبح داره طرف چیز ببین نکن. این نشون میده که اصلا شما لازم نیست، یعنی حتی اگه طرف زبانش هم اصلا ویدیوش هیچ زبانی نداشته باشه، هیچ زبانی نداشته باشه، فقط یه کار جالب انجام بده، لذت بخش انجام بده، سابی میگیره که آریو نداره، 607 ساب داره. آریا کیوکسه و میا رو هم انقدر ساب ندارن که طرف داره با یه ویدیو ASMR انقدر ساب داره. یه ویدیو نه، کلن ویدیوهای ASMR میذاره، چند تا ویدیو ASMR کلن چنلش ASMR رسونه. تو دیگه ASMR درست. آره کلا ASMR ویدیو کم داره، بعدش چی انقدر مثلا ساب داره. آریا اون همه ویدیو داره چون داره فارسی حرف میزنه، ساب کم داره. من واقعا علاقه ندارم در سطح مثلا ایران کار کنم، ولی خب مثلا چیز نه پیپل دارم، نه مثلا حساب خارجی دارم، نه تو خارج هستم. چون واقعا کامیونیتی ایران واقعا کوچیکه، واقعا کوچیکه. اشما مثلا برنده بهش پول میده، تو میگی مثلا تو با این برنده ما کارتو انجام بده. این از طرف اون شرکت این پول میگیره، اون وسیله هم میگیره، ویدیو یوتیوب میزنه، یوتیوب هم بهش درآمد میده. یعنی پشمام. یوتیوب همینه.
تویچ هم خب البته تویچ کسی از این کار انجام نمیدم، شاید باشه نباشه کسی، ولی بودم اینجور چیزا برای تویچ خوب باشه، مثلا به در تویچ لایو مثلا این کارا یه ادیت خالصه، یعنی قشنگ ادیت خالصه، اینا بیشتر به در یوتیوب میخوره. ولی خب داخل تویچ هم هستن دیگه، طرف سازنده میگه انقدر ساعت بازی رو من تبلیغ کن، من بهت پول میدم، بازی هم کدش هم بهت میدم، تو هم بازی میکنی، اصلا تبلیغاتی که مثلا ویورات میبینن داخل چی هم اونجا هم خود تویچ هم مثلا یه مقدار پولم بهت میده. حالا اگه کارت خوب باشه ساب تویچ و اینا هم هستش، ساب بشی و اینا، مثلا دونیت ساب روژین چندشون ندارم. این آخر ببینیم صداش میبینیم دیگه آخر. تو تویچ یوتیوب نداشت؟ داره چیکار میکنه؟ ASMR امورات باحاله. شit. مثلا روژین سانتوس اینجوری نیست ولی اینه چانه چرت رپ Q&A نداشت. چقدر ساب داره؟ 3000 تا پشمام، انقدر ویدیو 3000 تا. انقدر ویدیو 3000 تا ساب. بعد اون وقت نمیکنه میگم میگم شر میشه یه چیزی مثلا میگم شر میشه. آره FK اورکا خوشم نمیاد. این چیتا گذاشته پشمام، چیتا کنارش خوابیده. این ویدیو جدید چی گذاشتش؟ دیام راجع به زندگی واقعی مردم میاد داستانش تعریف میکنن. این چنل داستانش بسید انیمه در میاد. این که آخری بود همین اتوبکی بهش رید. چی ندارم ما یه ستوری. وای یعنی پشمام طرف انیمیشن میکنه داستان خوش 4 میلیون ساب داره. Since we were kids, we were next door neighbors and constant playmates. I think I have loved Jake since we were kids. We were next door neighbors and constant playmates. It was the most natural. میدم چقدر شارژ داره نتام. باش بالا بیا. چقدر 600 خورده یه. آره 600 خورده. Natural thing that we became best friends. Jake lived with his grandparents. He was always over my house. I think he enjoyed being part of a normal family. So کورمانج بوی چطوری مار؟ خوبم ممنون. تو خوبی چطوری؟ I made him play with dolls. مای NHS من چون حجمم 600 خورده میگ بیشتر نمونده این آخرین ویدیو میبینی 14 دقیقه هم از طولانیه نسبتا تا موقع کلیت حجم میره بعد استریم میبندم دیگه. All houses with me. He taught me how to play baseball. We rode our bikes and flew kites. We played princess and monsters. Jake was always my knight in shining armor. We played in sandboxes, playgrounds, and even did our homework together. Jake and I were inseparable. When we got to junior high, we were each other's dates. It was easier that way.
We were always together anyway. I didn't have to worry if I was pretty enough to be asked by other guys. Jake didn't have to be nervous about asking another girl. We did a lot of crazy things together. Once, when we were 10 years old, Jake dared me to drink some of his dad's brandy. It tasted awful. I threw up right after and got a terrible headache the next day. Jake teased me a lot about puking, so I just pretended that I didn't remember anything that happened. That's how we were, always joking and teasing. Since we were always together, we just both assumed that we would always be there for each other. No matter what. We got teased a lot, especially by our families. They called us Mr. and Mrs. We just shrugged it off. Besides, I didn't think it was so bad if I ended up marrying Jake when we got older. It would be great to marry my best friend. When I would think about it, I always pictured myself at a wedding with me walking down the aisle with my hand on Jake's arm. It was like it was foretold. I already met my soulmate when I was just 4 years old. Do you want to meet and marry your soulmate too? Click the like button and subscribe to our channel. Don't یه چیز دیگه طرف داره داستان زندگیش به صورت انیمیشن میسازه 4 میلیون خوردی اینم یه نشانه که آقا شما با هر خلاقیت هر جو یعنی آموزشی باشه زندگی شخصی خودتون باشه سرگرمی باشه با هر چیزی داخل یوتیوب میتونید کار کنید و ازش درآمد کسب کنید. حالا ایران بازم میگم تو ایران شاید جواب نده چرا جواب اصلا واقعا این چیزا واقعا درک نمیکنم طرف زندگی شخصی خوش نشون میده ما ببینیم ولی تو کشور خارجی میشه این کار کرد و خیلی هم میپذیرم کاملا پذیرفته شده است کاملا برای مردمش طبیعیه که مثلا زندگی یه نفر مثلا طرف بدونه چه جور زندگی داشت چیکار کردش براش جالبه. Don't forget to leave a great comment below. But as we got older, things began to change. I guess it's only natural that Jake started hanging out with other boys. این لباس جک رو میدم یاد نیتن درک میفتم استایلش اینجا چی بود کیف پوشه روی ادونچر ماجراجویی. I had other girlfriends too. But my best friend was always going to be Jake. Nothing was ever going to change that. One day, Jake went over to my house and brought a new friend along. Hey, Sarah, he said, this is Gilbert. When I looked at Gilbert, my heart totally stopped. He was the most handsome boy I had ever seen. When the sun hit the top of his head, his golden hair shone like a halo. I felt like I was looking at an angel. Hi, Sarah, Gilbert said. He shook my hand and I felt the electricity pass between us. Jake asked me if they could hang out with me that day. Of course, I said yes. Gilbert turned out to be a great guy. It even helped that he looked like a model, too. He was funny and he was a good listener. He always smiled when Jake and I got into our arguments. I have to admit that I developed a little crush on Gilbert. How could I not? He was so handsome and kind. So for چه دخترها وقتی خجالت میکشن اینجاشون قرمز میکنن داخل انیمیشن من نمیفهمم. For months on end, it became the three of us. We watched movies together, we had silly picnics in the park. The summer before we all left for college, our parents agreed that we could all take a trip with just the three of us. So we went to the beach house of Gilbert's family and stayed overnight. After dinner, Gilbert brought out some drinks. We giggled and laughed a lot, knowing that we weren't old enough to drink yet. But we did it anyway. I wasn't used to drinking, and I got drunk really fast. The next thing I knew, I was on the couch cuddling with Gilbert. You're so handsome, I told him while I stroked his cheek. I could see that Gilbert was getting uncomfortable. Sarah, I think you've had enough to drink, he told me. He tried to push my hand away, but I refused, and instead, I did the most aggressive thing I have ever done in my life. I kissed Gilbert full on the lips. I didn't know if it was his first kiss, but it was definitely mine. I only stopped kissing Gilbert when I heard the sound of something breaking. When I looked up, I saw Jake looking at us with a shocked look on his face. Somehow, that look brought me to my senses. I blushed, stood up, and apologized. Sorry, I think I've had enough to drink.
I told the boys. I ran to the bathroom and locked myself in. I splashed some water on my face to clear my head. I felt so guilty about doing something like that, especially in front of Jake. When I remembered his face, I remember seeing anger, disbelief, and a little bit of disgust. I knew I loved Jake, but was I in love with him? Should I have kissed him instead? It was a huge mistake to kiss Gilbert, but he was just so handsome. Is this how it felt, loving two different people at the same time? I felt so confused, and I totally dreaded facing the two of them again the next morning. During breakfast the next day, Gilbert tried to talk to me. Sarah, about last night, he started to say, but Jake butted in. She doesn't remember, he said. When we drank some of my dad's brandy when we were 10 years old, Sarah did a lot of silly things, but she forgot all about them the next day. Although I remember kissing Gilbert, I decided to play along. I lied and said I didn't remember doing anything the night before. It was just easier to pretend that nothing happened. That memorable evening was the last one we had in a long time. I was off to a different college than the two boys. I knew I would only see them during the holidays. I was going to miss being with Jake all the time. But it wasn't all that bad. We were still texting and calling each other a lot. I was glad to hear that Jake was still hanging out with Gilbert. I was bummed to hear that neither of them were coming back home for Christmas or spring break. Jake said that they had a lot of things planned with the boys. I just reminded him to be good and not to kiss random girls. You're the random kisser, he teased me. It was a good thing that he couldn't see my face because I still remember that awkward night. So I didn't see the boys until the next summer. On my first day back, I heard a frantic knock on my bedroom door. I jumped out of bed quickly and opened the door. Jake was standing there, all tanned and smiling. I hugged him fiercely. Then I felt another pair of arms around us. It was Gilbert. It was a nice three-way hug from a group of old friends. That summer almost felt like we were never apart. We spent every day together, just trying to catch up on missed time. I felt a little jealous of some of the things Jake and Gilbert did without me. It sounded like they had a lot of fun in their college. What about you, Sarah? Gilbert asked. Break any hearts in that fancy college of yours? I laughed a little too loudly and shook my head. Now that Jake was here, I realized that he was the reason why I never fell for anyone in college. No one understood me like Jake did. I looked at him and knew that he felt exactly the same way. It was a surprise when he asked Gilbert to go home early that day. I've got to talk to Sarah for a bit, he explained to Gilbert. Gilbert nodded and left. Jake asked me to go for a walk. I was feeling kind of excited and nervous. What was he going to say? Was he finally going to let me know that he felt something between us? Were we finally یه نفر دیگه موهی هستش انیمیشن میسته خیلی جالبه کارش بس یوتیوب بذارم این که چی؟ یه سری هستن این داستان رو دوبله فارسی میکنن خیلی یه خواهی لینکشو بدم نمیدونم نه من دوبله نمیخوام واقعا دوبله علاقه ندارم بس این بود این کارش خوبه دامیکس اینم این کمدیه کارش خوبه مثل used این قسمت اولشه اگه انگلیسی خوب باشه خیلی خیلی واقعا خنده داره واقعا با این using از چنل دامیکس من دیگه نمیتونم بزنم realizing that we were an item now, so we took a walk in the park. We sat down on a bench and he held my hand. There's something اینا رو میگی اونو کدوم چنله یه دونه محمد گیمی چند روز پیش معرفی کرد مومنتو استودیو I want to tell you, Sarah. He began with all seriousness. I thought to myself, this is it. It doesn't matter to him that I kissed Gilbert last year. He knows that I was just drunk. He's going to tell me that he loves me too. I love you, Sarah, he said. I beamed. I've loved you from when we were kids. I've wanted to tell you something for a long time. I know that you'll understand. Sarah, I'm gay. What? I could...
believe what I was hearing. How can Jake be gay? I mean, he just told me that he loved me. Then he said something else that was totally unbelievable. He said that he was in love with Gilbert, and Gilbert felt the same way about him. I just sat there and stared at Jake. Of all the things he could have told me that day, this was the last thing that I expected. I reminded him that he was upset when I kissed Gilbert. All this time, I thought he was jealous because he was in love with me. Then Jake laughed. I knew you were just pretending that you forgot about that night, he said. I was trying to save your dignity. I also know that you kissed Gilbert because he's so handsome. I thought that was the reason I fell for him too, but it's not just his looks. You know how Gilbert is. He's so great. Damn, Jake. He knew me too well. But there was something he knew nothing about. He didn't know that I was in love with him. He kept talking about wanting his own family. He never felt like he was complete because he never knew his own parents. He was scared to come out to other people, especially to his grandparents. He kept asking me if I understood and if I was still his best friend. I couldn't reply. My heart felt like it was being crushed in my chest. So I stood up and left. It was just too humiliating. I didn't see either Jake or Gilbert again that summer. It was a relief when it was finally time to go back to school. I went through a dating craze when I went back to college, and I rarely went home. I didn't want to see anyone from my past. It was probably all over town by now. Everybody probably knew that Jake was gay. I couldn't face everyone feeling sorry for me. So I dated as many boys as I could. I needed to prove to myself that men could fall in love with me. I needed to prove to myself that I didn't need Jake's love. So I ended up dating Wesley, and he became my boyfriend. Then one day, I was pregnant. There was no other place to go but home. I packed my bags and went home in tears. My life was such a mess. Wesley was just as shocked as I was. He didn't want to be a father, just like I didn't want to become a mom. Not yet, anyway. I was too young. I wanted to get married to a great guy first and have a honeymoon. I wanted a career. I didn't want to be bogged down with a child. I wasn't ready. I don't know who called him, but suddenly, Jake was back home with me too. He knew I was going through a hard time. We both cried a lot together. I feel so alone, I told him. But Jake told me something that completely opened up my mind. I felt alone for a long time too. It's not easy being gay in this town. I know people are judging me. I had hoped for your support. When I came out. Then the gravity of what I did suddenly dawned on me. I kept saying that Jake and I were best friends. But I left when he needed me most. It's okay, Sarah, he said. I knew it was a shock. He told me that he loved me. He told me that being gay wasn't going to change the fact that I would always be his best friend. Then he told me that having a baby was one of the best things that could happen to anyone. I don't want this baby, Jake, I replied. You can't mean that you want an abortion, Jake asked me with an angry voice. You can't do that. I sobbed and I nodded. I knew I could never do that. But what else were my options? You can do this. I'll be with you the whole time. You won't be alone, he said. This baby is going to be so loved by everyone. He begged me not to give the baby away. He reminded me that he grew up without parents. I nodded and agreed. I could be a mother to this baby if I wanted to. After a couple of weeks, I started to feel better with Jake by my side. He was my rock. I got my strength from him. Then one day, he told me some more news. He and Gilbert decided to get married. I must have cried buckets of tears that day. I was so happy for him. I knew I could never have Jake. Even if I had deserted him in the past, he was still there for me. I was happy that he was happy. Somehow, the thought of Jake and Gilbert stopped tormenting me. I loved them both very much, and I finally decided that there was no room for jealousy if I loved someone. Jake would always be my first love, and if I loved him enough, I would be happy for him too. They decided to get hitched a few months before I gave birth. Jake asked me to walk him down the aisle.
His grandparents didn't approve of their marriage, but I was going to make sure that their wedding was going to be full of love and support. It felt like the most natural thing. I saw this happen in my head when I was just a child. I was wearing a lovely dress, and Jake wore a tuxedo. Gilbert was waiting for us. It broke my heart a little to let Jake go, but if I was going to lose him to someone, it was good that I was going to give him to a good person like Gilbert. They never even left for a honeymoon. My 2 boys stayed with me during the whole pregnancy. You're so lucky, Sarah, Gilbert said. As much as I want to be a father, I guess I'll just settle for being... چرا نمیگه Gilbert says بعد فلان کلمه اول اون کلمه میگه بعد میگه Gilbert says being your baby's favorite uncle. Hell no, Jake cried. I'm gonna be this baby's favorite person. Hell no, Jake cried. It warmed my heart to hear them that way. The baby wasn't here yet, and already they were becoming fathers. As usual, Gilbert agreed to give me anything that I wanted. It was great. It was like having 2 husbands that were super supportive. They took care of me. They held my hair back when I threw up. They rubbed lotion on my growing belly so I wouldn't get stretch marks. They even went out in the middle of the night when I wanted to eat some pickles. When I went into labor... من یاد راهنمایی کلمه ها رو بلد بودم ولی از گرامی دوقیه جمله سازی نمیتونستم دیگه. انقدر انیمیشن رو دیدم، انقدر بازی دقت کردم به تلفظ، به گرامری، اینجوری چیزا، به مثلا زبان و حرفایی که میزنن کم کم گرامری هم بهتر شد، ولی هنوز یه چیزا درک نمیکنم. I was brave enough to endure the pain. I was going to give this baby the best life it could ever have. So I gave birth to a beautiful baby girl. I waited to feel my motherly instincts kick in. I looked at my baby and wondered if I could do the thing that I knew I had to do. When Jake and Gilbert arrived to visit, I saw them hold the baby in their arms. They looked like a perfect family. I'm finally giving you a wedding gift. Sorry it took so long, I told my boys. You're holding her in your arms. Then I handed Gilbert a stack of papers. It was for my baby's adoption. I was giving up my rights as a mother. I was giving them my baby. Of all the years I've known Jake, I've never seen him cry until that day. And I never really realized just how much I loved him. I loved all 3 of them. I was giving my baby to the best parents in the world. گفتم آدم احساساتی نیستم، اصلا من مهم نیستش. من اینجوری هم. خب چرا تجربه منو ای خدا سر خوردی. هشت واقعا ندارم دی بس، ولی اونو ببین دامینیک رو ببین، دامیکس جالبه، اینو ببین. بزنی بای یوزدی یا همون یوزد بزنی، اینا همجاست نکن. پاپولر ویدیو 19 تا چی کن. قسم اول بشین ببین، 2 قسم اول بشین خنده داره، یعنی اصلا واقعا اتفاقی که برش میفته خیلی باحاله. اوکی، دمتون گرم که نشستین استریم نگاه کردین. ببینم کیا داخل تویچ هم استریمن. ادمیرال اوزگل، چرا این ادمیرال اوزگل رو فالو دارم وقتی میاد تو استریمش کسچر میگه به استریمای دیگه. گفتم من مثل جای دیگه نیستم. فلانی تو چت فلانی چیز کرد. گو نخور سیکتیرته. میاد شرور میاد داخل استریماش به دیگه ویو میگه 500 خورده الکی. خب اینجا کسی نیست من چیز کنم. این دوستم امیر وولوکس نیست، نه نیستش. بس دیگه خبری نیستش. من چیز کنم. خب آقا بس من اینو بذارم برم داخل اینترنت. خب آقا گوشم. دمتون گرم که نشستین استریم رو کردید. اگه فالو ندارید اینا که بعدا استریم میبینم میگم.
اگه فالو ندارید حتما چنل توییچ من فالو کنید. یوتیوب هم با البته وایتی این استریم، بعضی استریم داخل توییچ انسای توییچ، بعضی استریم ها دو پلتفرم با هم استریم میکنم. البته وایتی گزین یوتیوب هم میاد، میتونی اونجا ساب کنی. تعجب آی جی اینستاگرام و من تعجب دیسکورد هم دارم، میتونی اونجا برید جوین بشین دیگه. تعجب دی که دونیت، اگه خواستین دونیت کنین دی و دونیت هم هستش. همینه دیگه. یه چیزی هم قبلا استفاده میکنم ساوند کلاود، ولی الان ساوند کلاود من کلا ساوند کلاود داخل ایران فیلتر شد. ولی اگه هم تعجب یه اسی بزنین ساوند کلاود منم میاد. آره دمتون گرم تا فردا چهارشنبه واسه time.ir آقا برنامه عوض شد. من جمعه استریم نیستم. اوکی جمعه بکن میریم شنبه استریم میکنم. جمعه تعطیله، مادرم هست تو خونه، من نمیتونم استریم کنم بخاطر این الان چون مغازه کاره من راه میتونم استریم کنم، وقتی نیست تو خونه میتونم استریم کنم. بخاطر جمعه تعطیلم فردا و شنبه استریم میکنم. اوکی دمتون گرم تا پس فردا، خدا نگهدار.